آنتونی بلینکن، فردی که از سوی جو بایدن در دولت جدید آمریکا قرار است به عنوان نامزد وزارت خارجه معرفی شود، وی به تازگی گفته او توافق دولت آمریکا با طالبان را ارزیابی خواهد کرد و گفته باید به دقت بررسی کنیم که واقعا در مورد چه چیزهایی مذاکره شده است. با این حال گروه طالبان اما از رهبری جدید دولت آمریکا می خواهد که به توافقنامه امضا شده بین آمریکا و طالبان متحد باقی بماند. ذبیح الله مجاهد گفته از اداره جو بایدن می خواهد که به تعهدات شامل در توافقنامه دوحه پایبند بماند. همزمان با این کابل نیز خواهان ارجگذاری به توافقاتی است که بین کابل و واشنگتن امضا شده. امرالله صالح معاون اول ریاست جمهوری در گفتگو با بی بی سی گفته واشنگتن و کابل توافقنامه های مختلف همکاری با هم امضا کردند و خواست ما این است که به این توافقنامه ها ارج گذاشته شود. در همین حال و در آستانه روی کار آمدن دولت جدید در ایالات متحده مذاکرات صلح دوحه به حاشیه رفته. مذاکراتی که به کندی پیش می رود و در تهیه آجندا نیز پیشرفتی نشده. برخی از اعضای هیئت مذاکره کننده حکومت نیز گفتند طالبان به این فکر می کنند که بدون قطع جنگ و برقراری آتش بس آزادی زندانیانشان را توسط آمریکا عملی کند و این گروه به ادامه گفتگوهای سازنده و مفید متعهد نیستند.